سلام، به پادکست نوجان خوش اومدید. من مرضیه هستم. اینجا ما قصد داریم در مورد چالش‌های پیش روی مهاجران صحبت کنیم و از دیدگاه خودمون درس‌هایی که گرفتیم و تجربیاتی که داشتیم رو به اشتراک بذاریم، به امید اینکه چراغ راهی باشه برای افرادی که مهاجرت کردن و اونها این چالش‌ها رو از سر بگذرونن. سلام، من هستی هستم. نوجان به عبارتی به معنی جان تازه‌ایه که مهاجرا در طول مسیر مهاجرت به دنبالش هستن. ما قصد داریم در نوجان نشون بدیم که برای تاثیرگذار بودن نیاز نیست که فرد خاصی باشی. آدم‌های معمولی هم هزار حرف نگفته و درس نیاموخته دارن. این اپیزود از نوجان یه اپیزود ویژه است و ویژگیش هم به خاطر اون شرایط خاصی که الان درش هستیم که نیاز به توضیح نداره. ما در مقام نقد و یا تحلیلگر سیاسی نیستیم و هدفمون هم از گرفتن این اپیزود این نبوده. ما دوست داشتیم تجربیات خودمون رو، حس و حال خودمون رو به عنوان یک مهاجر که دور از اون خاکه و اینکه چه حسی الان داریم و چه شاید راهکارهایی برای برون رفت از این حس داریم رو با شما به اشتراک بذاریم. خب دغدغه‌ای که بچه‌هایی که خارج از ایرانن دارن خیلی موقع حتی بیشتر از اون افرادیه که داخل ایرانن. یه موقعی انتقادایی بهشون میشه، میگن که نمیدونم شما خارج از ایرانید، شما که متوجه نمیشید ما چی میکشیم، شما که راحتید و این حرفا. ولی واقعیت اینه که ما درک میکنیم که خیلی از این استرس ها و فشارها و این خودش یه چالشه و خب ما دوست داشتیم در این مورد صحبت بکنیم حتما و هم همدردی بکنیم، هم چیزایی که به ذهنمون میرسه که کمک بکنه که آروم بشیم رو به اشتراک بذاریم. در مورد استرس و اضطرابی که واقعا به ما وارد میشه، افرادی که مهاجرت کردن چون همش نگران خانواده‌شونن، همش نگران اینن که خب چه اتفاقی میفته، بیخبری عاملیه که باعث میشه خیلی بیشتر حتی استرس به آدم وارد بشه و این مسئله یه موقعی با یه جایی مثلا اینستاگرام و حالا این اخبار و تحلیل هایی که هستش بیشتر هم میشه استرسمون. مثلا من خودم چند روز اصلا حالم خوب نبود، همش داشتم اخبار رو چک میکردم. مثلا تو روز حالا هر کی یه جوری عکس العمل نشون میده به استرس، یکی زنگ میزنه همش خبر میگیره، همش دلاشوب داره، ولی من خودم اینجوری بودم که بیحال شده بودم، یعنی فقط افتاده بودم یه گوشه و فقط اخبار رو چک میکردم، یعنی که حوصله هیچ کاری رو نداشتم. و خب اینجا از اون طرف متاسفانه خیلی درک نمی کنن خارجی ها و خب زندگی روتین برقراره و شرایط عادیه واسه همه و خب این زندگی دوگانه داشتن ما واقعا خیلی حس بدیه و تو باید یه سری کارا رو انجام بدی، از این طرف نه حوصله داری نه حالشو داری و نگرانی همش. و خب مثلا تایم خواب ما یه جوری بودش که دقیقاً وقتی که ما خواب بلند میشیم اتفاقات تو ایران میفته و با صبح با خبر بعد هر روز بیدار می شدیم و این استرس و اضطراب واقعا فشار روانی که روی ذهن ما داره باعث میشه که نتونیم کار عادیمون رو انجام بدیم. موافقم باهات در مورد حالا اون انتقادایی که میشه و اون حس دوگانه. من اینجوری نگاه میکنم به دنیا. نقطه نظر من اینه که تو دنیا یه سری چیزا وجود داره که در حیطه کنترل آدمه و یه سری چیزا وجود داره که در حیطه کنترل آدم نیست. این سکانس که از نگاه من یه سکانس تاریک از یک جهانی که در وحدت و هماهنگی کامله، جزو اون شرایطی که آدم هیچ کنترلی روش نداره. شاید ما فکر میکنیم چون در مقام تصمیم گیری کلان نیستیم هیچ تأثیری توی برون رفت از این چالش نداریم. ما چی کار میتونیم بکنیم؟ من معمولی عادی، حالا چه این ور دنیا چه اون ور دنیا، میتونم چی کار بکنم؟ ولی من دوست دارم یه شعری رو بخونم، یه بیت شعر بخونم از مولانا که خب خلاف این رو میگه تو نگو همه به جنگن و ز صلح من چه آید، تو دهینه‌ای هزاری تو چراغ خود برافروز. من احساس میکنم اون چراغی که ما باید برافروزیم یکی چراغ امیده. یعنی وقتی که همدیگر رو میبینیم به جای اینکه بخوایم ریز توی اخبار بریم، نمیگم اخبار رو نخونیم، اخبار رو میشنویم و آگاهیم، به جای اینکه ریز بریم توی اخبار رو هر کی از نقطه نظر خودش یکی یه فوشی بده، یکی یه تحلیلی بکنه، خب داریم روز داریم بمباران با اینا میشیم. به هم امید بدیم، به هم یادآور بشیم که اصلا اون خطه، اون منطقه آبستن درد و جنگه، نه الان بلکه در طول اعصار هزارها سال تو منطقه پر جنگ بوده به خاطر موقعیت جغرافیایی لوجستیکش دیگه خودتون آگاهیم بهش.
و این هزارها بار توش جنگ شده و صلح شده، جنگ شده، صلح شده. این تاریخ و دونستن خیلی به آدم کمک میکنه و هی تکرار کنیم که این نیز بگذرد، این نیز بگذرد. یعنی سعی کنیم یکم از بالا بهش نگاه کنیم. چیز دیگه‌ای که باعث برافروختن این چراغ از نگاه من ایمان داشتنه. حالا به هر چیزی که میپرستی، به اون معبودی که میپرستی، به هر چیزی که اعتقاد داری و ایمان داشته باشی که خردی پشتشه و هر آن چیزی که اتفاق میفته به نفع توه. شاید از زن تو این تاریکه، این سیاهه، شاید از هی با خودت مثلا بگی چرا اصلا من اونجا به دنیا آمدم، چرا من درا، خیلی چرا هست، ولی ایمان به این داشته باشی که یک خردی به دنیا حاکمه که اون در نهایت به نفع توه. و آخریش هم چراغ توکله. توکل کنی که درست میشه. و یه حرف جالبی من شنیدم، سرینو بگم، یه ویدیویی بود از یادم که قبولش دارم و اون این بودش که خب یه خشمی تو وجود ما بالا اومده، چه این وری چه اون وری. اون خشم یه انرژی خیلی بالایی تو درون ماست. به جای اینکه بخوایم اون خشم رو بروز بدیم، میتونیم اون انرژی رو کانالیزه کنیم به این طریق که با هم همبستگی و همدردی کنیم. منی که خب خارج از ایران هستم، خب دسترسی ندارم به هموطنان تو ایران، ولی خب هزار تا هموطن اینجا دارم. چه کمکی الان مثلا دست من برمیاد؟ همین که حالا دعوتش کنم یه چایی با هم بخوریم، یه گپی بزنیم، یکم دور باشیم، اینا خیلی میتونه تاثیرگذار باشه. من چیزی که من رو آروم میکنه همین بیت شعر است و یکی دیگه هم که خیلی دوستش دارم اکثرا زمزمه میکنم و اون اینه که میگه گر نگهدار من آن است که من که خود میدانم شیشه را در بغل سنگ نگه میدارم. واقعا نگه میداره، نگران نباشیم، اضطراب نداشته باشیم و واقعا این میگذره. یکی از دوستای من حالا چند وقت پیش میگفتش که اینا اصلا درک نمیکنن. من الان باید برم جلسه، به استادم گفتم که مثلا جلسه رو کنسل بکنه، نکرده و حس بدی داشت. من بهش گفتم که تو واقعا باید حقتو بگیری، واقعا حق ماست که توی همچین شرایطی از همون حمایت بشه، همونجوری که از آدمای دیگه‌ای که تو کشورشون جنگ حمایت میشه اینجا و حق طبیعی مونه. به نظرم آدم توضیح بده برای حالا همکاراش و افرادی که حالا مال این کشور نیستن و مال این کشورهای حوزه ما نیستن و درک نمیکنن موقعیت جنگو، براشون توضیح بدیم، حالمون رو توضیح بدیم و ازشون بخوایم که بهمون کمک بکنن یا اینکه مثلا مرخصی بگیریم و به خودمون اهمیت بدیم، یه جایی فاصله بگیریم از یه سری از خبرهایی که حالا خیلی تحلیل هر روز هر لحظه یه موقعی لازمه. مثلا من خودم اینطوری بودم که یه سری خبرها خب مثلا اونجا اینترنت نیستش، من شاید بهتر سریعتر خبردار بشم و یه جوری به خبر رو به اونا برسونم که یه اقدامی انجام بدن. نمیشه کلا خبرها رو گذاشت کنار، واقعا اصلا نمیتونیم، امکانش وجود نداره. ولی همین که خونسرد باشیم، اولا که خبرهای موثق رو دنبال بکنیم و اینکه 24 ساعت هم حالا بشینیم تحلیل اینو بخونیم، تحلیل فلانیو بخونیم و اینستاگرام هم یه جوریه که تو خودت انتخاب نمی‌کنی که چی ببینی. یعنی هی مثلا حالا استوری‌ها رو می‌بینی، هر کی یه نظری داره، یه سری از خشمشون گفتن، یه سری از نفرتشون گفتن، یه سری از امیدشون گفتن و هر کدوم یه جورای احساسات مختلف تو باعث غلیانش میشه و حس بدی به دست میده. خلاصه که آدم یکم باید این احساساتش رو کنترل بکنه و سعی کنه که با خونسردی اون کمک که لازمه به خانواده برسونه، ولی به خودش هم کمک بکنه، به خودش هم اهمیت بده و تلاش بکنه که استرس رو از خودش دفع بکنه. شده با یه قدم زدن، با یه هوا عوض کردن، با یه ساعت اخبار رو قطع کردن و همین دیگه. در راستای حرفت که میگفتی خارجی ها درک نمی‌کنن، انگلیسی خب غنیه از این جهت که یه سری کلمات داره، نگیم غنیه، ولی یه سری کلمات و واژه‌ها داره که تو فارسی معادلش نیست. ما یه کلمه داریم به اسم همدردی که خب همدردیم. اینا یه کلمه دارن به اسم sympathy و یه کلمه دارن به اسم empathy. sympathy یعنی من اون تجربه رو ندارم ولی با تو همدردم، میفهمم، سعی میکنم بفهمم. empathy یعنی اون تجربه رو داشتم یا با تو دارم اون رو تجربه میکنم و همدرد تو هم. این کاملا درسته. من قد بودن رو هیچ وقت نمیپسندم. وقتی ناراحتی هیچ ایرادی نداره بری توی، نه که مظلوم نمایی کنی یا نه، ولی بری خیلی با جسارت، با عزت نفس بگی من احساس میکنم الان از نظر ذهنی سامان نیست، اصلا نمیتونم بازده کاری ندارم و مثلا درخواسته چه بدم مرخصی ساعتی بکنی یا مرخصی بگیری
چون نه اون کاره به درد میخوره، نه اون کاره وقتی که تو با این حسه میری و نه خودت آروم میشی. یعنی این احترام به نفسه چیز خوبیه، حالا چه تو اشل دانشجویی چه تو اشل به قولی مثلا کارمندی، این کاملا درسته. و اینکه آره بهشون توضیح بدیم، شاید اونا مثلا بتونن دلگرمی بهم بدن. واقعا همینه، یعنی مثلا همین که میگید اینستاگرامو چک نمی‌کنی، یا منم اینجوری نیستم که دیگه از اون ور پشت بوم بیفتم بگم که نه خب من اصلا هیچ خبر بر میرسی، بعد آگاه باشی و بدونی چه خبره. قول تو پدر مادر خواهر دوست آشنا ایرانن، ولی اینکه من بخوام بشینم دقیقه به دقیقه چک کنم تحلیل سیاسی آقای ایکس، تحلیل چونم اقتصادی خانم ایگرگو بخونم، هیچ کمکی به من نمیکنه دیگه. یه چیزیه که تقریبا همه میدونن که تهش چیه. من از نگاه من خیره، حالا اون خیر چی باشه دیگه خدا میدونه، ولی خیره. و اینکه یه سری جا حالا من خیلی دوست دارم در لابلای حالا این پادکستمون واقعا یه سری به خودمونم بزنیم، ولی واقعا این سنگ محکه برای اینکه آقا تو چمرده حلاجی. و اینکه مثلا من همون محک ایمان توکلی که میگفتم، وقتی همیشه گل و بلبل خیلی آسونه که آدم مثلا بگه که خدا جون خدا شکرت فلان و اینا، ولی یه کمی که شرایط سخت میشه انگار که همه چی رو فراموش میکنیم، انگار که مثلا الانه که اصلا تایمی که بخوایم بهش سر بزنیم. حالا دوست دارم که همدردی بکنم با همه اون افرادی که واقعا تو فشار و استرسن، توی خارج از ایران و داخل ایران قطعا، و امیدوارم که هرچه زودتر این اتفاقا بگذره و به آرامش برسیم دوباره. خب خیلی ممنون که ما رو گوش کردین. امیدوارم که هرچه زودتر آن چیزی که باید بشه و مطمئنم که آن چیزی که قراره بشه چیزی جز خیر نیست. ممنونم که ازمون حمایت میکنید، لایک میکنید، کامنت میذارید و تلاش میکنید که حالا به دست بقیه برسونید این حرفا رو، شاید یه آرامشی به افراد دیگه برسونه و یه کمکی بکنه هرچند خیلی کوچیک به یه نفر. مرسی، خدا نگهدار. خدا نگهدار.